देखना यार यहाँ सवाल चिट्ठी दे जाना है इसका बाज मौसम सोचना यार निज़ाम विलायत फ़क़ीह दी निज़ाम पुबत सिंगना शाही हुकूमत पर ठीक इन या अल्लाह छचिन मिंज़ दो गा रिवायती मबना कज़स मिन जो दोनों हज़म में कुम माने छोटे में ज़ेस दो गा रिवायती मबना कज़री मेहरबानी दोन चिगरज़ ना वज़ाहत बसंजू शुक्रिया از مدیران حوزه قم سوال میکنم فقط سوال آیا امروز هم حوزه که زیر نظر شما مدیرانه توان ساختن چنین منابعی رو برای شیعه داره یا دارین از جیب میخورین؟ یعنی 10-20 سال دیگه باید بگیم فاتحه دیگه نمیشه آیت الله العظما میرزا علی گلپایگانی ساخت یا میشه زمینشو کور کردیم. ما اون چه در این حوزه داریم مصرف میکنیم درصد بالایش نوکر برای دولت داریم میسازیم. پس دولت امام زمان چی شد؟ پس محراب و منبر چی شد؟ آینده مسند با عظمت مرجعیت که بالاترین امتیاز شیعه است اون چی شد؟ آقای انصاریان امتحان سورینا قرآنی ترجمه دعای ترجمه فری حالت عرفانی دعای کمیل زرستانه من به حال چکن دیور آقای شیخ محمد حسین انصاریانی یعنی حواله من مستقیم نریف نیکن سر بس پرو کری زبان بکن مجلس پیانو کلاسی درس اللهم كل وليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى